حالات و بود داریم همین صحبت کنیم. ست تمرین باید بوسم. نه ليش بعد؟ بس اصلا کلا میره به یه طرف چه رفتی هی؟ آیله اون میره برو سمای برام چه رفتی؟ بخس. آسان میخوام دونم که با تلوم لابینه اصلا دوش ایست لوچ میتیان نرفته. من نمیدید یه لوچ پام چردنه. سلام دوستان پس آواز را ایمونه بهتری باو آینه آریه مال خسابی نگاه فشی کشه تو مراد آقا باید تو مراد کنی بگه بیشتر آنی که براسه زولیتی چشو چه خبر؟ آلتزاری؟ خشون سلام. زحمتش اما وقت مزدور آبیان بیانتی. خشون زحمتش هزار تا مشت داری. ولی باید در مزدور بیام شرمنده. دشمنت خشون زحمتش بس باید بگم سوله چه دیگه؟ نه سیته؟ ما باید موجه با اسماعیل و زدیلا سول شدیم ولی باید بود زد تحت خان ایمان خود دونی بای آمد خان بریم حالا هم تیایی نرفتیم ایسا مخواه نونم زریان دونی یا نه یه دست مطالپنمایی یا بود میره ویلچر رفته در خسیم هم خیلی ازیاد میکنه خیلی در دونی خموسان خودم بای بو بیه که تنه ایگوتین حتما باشی و یکنی مسترم نیا بیه روسی کنم تا 18 سالم بیوری سنده مشی ما حالات و بود داریم همین صحبت کنیم اگه نه انتا هر چه نباید خان بمیششی والا بونسه اصلا او شهری که من روستایی که من زندگی کنم اصلا ایتیال نیستم خانی در کار نیست یعنی هرچه زندگی عادی خش داره بس خانی نی من روستای ما ولی خب بسم یه چیده ای مالا شورم بلچه رفته باغزار من بدهی و طلب قرار هر روز اومدم در موی رفته اومم تی به او ایگم ایطور خسیم عملی ازیت میکنه یعنی هرچی گفتم بلش که تاسی تو مگم یعنی حتی می زنی هم ایشان نزدیم یعنی چون واقعا من تحت فشار بیام چه در اومم طرف تو اومم شد تیت بیام اومم رفتم تی به او ایگو نباید بیای تیمون باید به تفت بیاری به تلن فعلا او خسیم هرچی کنم ایگه نباید به تلم بود ست تمرین باید به او صحبت کنم من نمیتونم به تلم وید کنم حقیقت تا این لحظه باید به او صحبت کنم ماشین محل کنی واقعا لازمه که مقدار آیده بوی تو ایگو ما باید اسماعیل بیارم این روستا زندم ایگو ایجا وکی رسما بیا برم نه هیچ روستای خان نارم بغیر از روستای ما هیچ روستای خان نارم بیا گوش کن تا بلند آبون یه روز خانش چسبیم ایگه نه انتق باید اسماعیل ما بیارم هرچی خان بازم شد من دوشم یه حرف زیم گفتم با بیا تا مخ میرم یه چند ماه ویلچر رفته دیگون تا قیابی برای چیلی بیچرم قیابی طلاق مبون بچه مواردارم بیارم دیگه که اصلا حق ناری طلاق بود که من میرم رفته حالا مثلا من چکنم یه زن خشته نام یه شهر غریبی چکنه بعد بگم نیام بخاطر یه راهنمای ریتیجرم بدی بود کار خوبی نچی دونم خماین تیله دونم حالا تا بیا تا بریم یه سری برنتش اگر قبول نشه من دیزن می رمونی گو ای رمونی خمون موجو با اسماعیل فقیر لام در هی زندگی کشونه کنه در و درابینه آوار و آبینه نمعلوم کشو نه جایگاه درست حسابی داره آن بخوابره که من چشو بخواب آیده ای بوی تو دست کارش نیاده هر کاری اشکنی
ایگو مومنی روستا بزرجا بیمی زدت خانم میخوام خانه هم شکستم ولی یه سرم باید بخاطر تو ری تجربه با خون برم باش صحبت کنم دواره لی آشپزخونه چله شوشن تا هم رفتم کمک شو نه صدر نکنی نه زمان نچش شو شروع شو اما hayır بتسله وردی با خودان نه بتسله نوردی من بتسله بیار تا بریم شون بتسله خیدون خسی ما خود نشناسی ستوری نه شناسمش نه ليش بقى بس اصلا كلان میره به یه طرف چه رفتی هیچ یه خسی خیلی زیاد خش عمالت عصبی باش دستا روانی آبی های تنسا بتسله نه آرزو موج بیچ بتسله ببین استانه استیلو تریکو کارما برین تی بو منین آخر بو مویدت باشه چشم بری تا استانه تا یه خداحافظی دوباره کنم خلصوا ليك ناري خدافة خدافة نظام خدافة بو عكش نظام تو اليوم تصور ما بيت رفعت انا عمري لا ساعة haydi Allah razı olsun bu falan bu bas kın الان دوباره هم زد خلقی güzel kanıtın o. Arayı kom boş olur mu? Ya Allah. Ya Allah. سلامتی صدق اعصابت خورده اعصابم خورده اعصابم نخورده چند ماهی که خب بیا سری بزنی وقتی که با خانم دستیم تو با ما سردم چند سال ما رسمالی سنجله داریم سبری سنه من الطيفة من الروسا بری سنه خلقی دران شیران ای جو بسای چیز نخشش روی دوی نمه روسا بسون ای ابو کار روی چی کنی حالا به این حرف روسا خمو بگذاریم آیده گپری سیبزه خیلیش بگوی چه؟ هیگی چه؟ آیده من میگه برو سمای بلوم چه رفتی ای خسی هم امتناس از ای چه میگو اتراکانه تا پسین هیام دمونه منی روزهای ما چی به کاری نباشه هرچه بود به کارش خوش دونی تو رد کنی خب بس نه اینه چه به کار بس اینه چه خوش به چه رفتی اگر بیوم بخواست به کاری چه بداره مشکلی نداشتم که من تیس درست توازن نده بشی یه دفعه من تیت بگم نه راضیم یا هرچی خب ست ته همی ست ته ست جنا هنگه می حالات ته بابا تو چی اصلا نیخید بفهمی نیخید درش کنی شیران جا خیلی گوزوی دوار از بگم سه دوار برای سرون زندهش بشینه بسات میره سفته با کار جایی یا سن چه دیره ما هم که من چشی کنی هر چی دست ما که من چشی کنم برای به شما شیران نه که دوار برا
دیگه چه؟ دوار یه سر راه اومد باید که ما چشکنی خواهش دیگه که من خاطر کنه یعنی یه سره دراری که میخوام تلاق بسونم این یه چی تست تلاق کنه بو قال طلاق هم نه بو بیا نه زندگی کسی جیت سرمایه خبر بتاش نهار اصلا من بتزنم اون بچه چه دلش نیسوسه بدونی من تای زندگی کنم تو خود نامید ستوری من زندگی یازید دماغ 10 روز 15 روز رفتم نامید زندگی ستوری من مرقد رفتم تایسی جلی زندگی کنم آنونی تو نیخواستم داد بگم این چیلا تو برای اصلا بچه تزاف کو برای تا این چند ماه هم بچه تزاف کو اگر دین در نوما و سیاد فیچی حال دیکی بری برای شیرا اگر بخواست بیومدی 4 ماه شما بی یه چی هم تو زور مگو یعنی نه رسم چی بگو تخ باید بچه بیام نمی روزا زن بسونه ما کار اینا یه سر یه الان دستا بچه داره بچه داشته و وقت میره نیا تا پس این طرف کار ریز نمونش باید خمو یه راه ساره بینیم بر پاشانه من میگم برای بچه چه زف کنی تا این هم دمان حواس زف کنی و سر بیار تا بلی چه شکل تا بلی چی میخوام من بچه میادار میارم تایید باید مجبوری زفت مکنی تا خطنهای لره بچه لنینه اما تو خود تو با اونم مزاق کن آیده بیا گوشم بچی بیا برای سر اون زیده تا این 3-4 ماه هم باز هرچی هم خواستی ما کمه چی تکنیم یه وقتی طلب کار رو من ما کمه چی تکنیم این 4 ماه هم باز تا من زنده تو چرخه به او هم بند میگو قبولش دارم با اون فقیر بیا برای بچه تیشی کوه نه بیا برای تا این ها داشت مبره کرو بیا برای شیرا برای من دوش بسم تا ده رفتی رفتی بیا بدن داشت بیا برای ایدوار مهمونی باشه من خمیرم من خوب نمیم چی دارید واسم من خوب دونم چی بچه نام لابینه اصلا دوش دایست لوچ بتیان نرفته من نمیدید یه لوچ پام چردنه فکر کنه مدرسه خواه رفتمه سی بچه نام شیرا باید درست صحبت کن بیا برای بچه تا من اگر تریسی زنده تکنه نه تریسی بچه تا آدم به تو آمیز دارم بچه نیل بیارم نیل بیاری خبرت بچه تا زف کن وما تيمن تبزوري ما تيمن تي خيتي اذا ما تريسو ياك ما تشاتي كنو انا تريس امر بتسيتا زاف شنو التليفون يعني شنو هذا برا بتسيتا اجو التليفون يعني چی ما كما تشي بس زمان خوشش بگو هاتي بتوانو مي كما تشاتي كنو با غير هنا تبرا بتسيتا زاف برا تو اسمها واس بتسيتا زاف كتام بس هذا تو كوجري يتبيار بيرشم کارجری که از این سرمایه خبری برشنی و گور رفته تو کارجری جاني را آیده خسید مبرتی زنی خیلی اذیتی کنه خب، نسیم یا- نسیم آنده درم هر داری بخ مبران سرکار اصلا کاری به بدهیل هم ناشبون خسیم اذیت میکنه من بیشتر ایده و چیده بیشتر اومم سی خسیم اومم که ایتسن اذیت میکنه خب بتسيتا با خود بيوردي نه نش بیارم شو خب نه خواهد جا برات بتسيتا زنده تكو حرفر خسید اساسید مهم نیمو تای چار باخو هر چی گو بگه چشم امو بخوا ما اصلا خود دونی خمت ستولیوم اصلا کلان هر چی شا گفتین همو اول همو گوش جرافتم ما اصلا تیسینا فرمانی به شا چرمم بیا گوشم بگی برا بتسيتا زافكو برا همو دارلون زافكو هر چی که بگو دارلون چند سال دیسو بیا این سالمان هم برای بچه تزرف کو هر طلبکاری اما ما خموج یه چی که ما چه تکیم بشون تا فعلا تا من این سالمان میره تیامانه اگر نام هم موسیدت خمو یه راه ساره نیم زلوت میسه فعلا من یعنی یه کلبه دور همه چیه نزاده یه برقی داره بخاری هیمهیه نگاز داره خب نه خب بتسيتا كون خب بتسيتا با خود بيوردي ها وقت اینا شیلان مواجه کنم شیلان ایسی ناشری مگو بچه مردم بیاری سوم خانه چرده پایزه بیتی چی جواب میشه؟ بتسيل جومونين ما تام هر چی هم بچه جومون آخره یتیم شیخونه میگم برا بتسيل زاف کنی برا گمو ای تعامل کنی فهمت دالو یه چه من دالو تیشرت داره بیانزنی دالو یه جا پیزنی یاسی شیلان مورم ایدوار ملوی بذکری رم نه یتی هشت روش فشي قوم سيف خطي قوم برا بتسيل یا بتسيل هذا بیا هم رسد زونه زنده آیا بیا این سامان هم رسم نزدی امو دست در نکن
خب فعلا کار بسلامت امو بخش مزامتم آبی خواهش کنیم وظیفه‌ام بید. بسلامت امو زحمت چش شلون دوره من بسیکلین را ایت داری خرید اگوزده برای ایت درست که بخر نی خرام سیتر من قضا خب بابا چه کسی نبودیم شما از اون رفتید دم صبح نیستی مشاورت اونه امو خب رفتی اون یا بود خیمات دوش من جو خواست نخواستش بنمی امو من مسی شان چینه ای بود هیچ چینه ای نه آرده چرا؟ چین نه شبیه جیت سن ماشی نیو از سرما بزنی اولین باشه از جیت سن مای بخ مجبورم نونم تکنم تیت رای نارم چی ندارم برام سمتش چی ندارم اش پناه برم میگم برای بچه تزاف کو برای زیاد اصلا وارد بیو خجای من یه کارشی چه چی در بدرم این رفتنه برام کور تا اینجا اینم بچه ما بیارم کورو بچه ما بیارم من ایگوی برسر اونه زنده اید بچه ما بیارم باید لب بسونم تا نیلی به لب نه بسونم منیل به طلاق فدته برای سر اون زنده تا چه بکن مثل جویل داری سه به هونه زنده ای من نارم ده هونه زنده ای اوز چی داشتم گذشت روز تا پس این مردم ایان و زر خلقی سرمایت نونی خوش یام بدهیه چه ایده و ته هیچ رابطی نهار برای تو فقط واسه بچه تزاف خوشکوری آبده یه چیدی ایا بیو مره حتی ریبو می ساختم خدم دونی با همه چیز ساختم خب بایسته چطه؟ با همه چی ساختی چطه؟ من خسیم خیلی اذیتی کنه یا جپی زنه هر چه بمونه اون حرفی زنه دالو یا جپی زنه چه خسم آبیه نیترم تحمل کنم تحمل که ما بیده آیا بری برایز بتسنت فرم شو رفت بری برای سر اون زنه بری قبل فلسفی و حرف تکنو بری كمان تكنو طيب بدأت تبريبر من هيك ده موجوا اسماعيل تعرف تمني هاتي كم بدأت تخون كمان تكنو هاتي دارم فروشو كمان تكنو بدأت ترى كده با گوش من نور متای زنگش رو بزنم لازم باز هني خبره خدا زنج تداري بشو بزني بیا گوشی خمت جواب نیده نرچه زنگی زنم زنگ بزن من کسی دستگاه مشترک مورد نظر خاموش می باشد. The mobile set is off. خب برا نی خواهم برای کار بشینی و جدی برا مدرسه برای دستمانم من اون زندگی کو های زایی خب برا بچه تا اجازه یا چی بود آلو کو بچه تا وادم غير از برانتی ما رو با اسماعیل هم نام میگوند لو صبران واصل زندگی مجبور اومد برانتی بچلون گناهات بسیار چیکله غیر از میگویی صبران که جوی لون نام میگوند صبران برانتی جوی لون فینال با او اگر من دوست داشت که بزرم مصوب بچه میدامشی برا فایسه سرنوشتهای کوراب ولا ايش باكر انا بعد